ممنونم از اینکه شما همچنان همراه اخبار شیعه هستید و برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. سازمان بشری مدیترانه SOS روز شنبه 20 آبان اعلام کرد که 128 پناهجو را که در دریای مدیترانه سرگردان بودند، طی 3 عملیات جداگانه نجات داده است. این سازمان غیر دولتی مستقل در فرانسه اعلام کرده که عملیات نجات در آب‌های بین المللی در سواحل لیبی انجام شده است. سواحل لیبی و دریای مدیترانه گذرگاه دریایی برای پناهجویانی است که به گونه غیرقانونی از آفریقا عازم اروپا می شوند. به گفته سازمان بین المللی مهاجرت، از ماه ژانویه به این سو 2468 پناهجو پس از تلاش برای عبور از مدیترانه به اروپا مفقود شدند. مقامات امنیتی پاکستان میگویند در نتیجه حمله افراد مسلح 3 پلیس در ایالت خیبر پختونخوا کشته شدند. سخنگوی پلیس خیبر پختونخوا گفته که این حمله روز شنبه 20 آبان رخ داده که در آن به علاوه کشته شدن 1 افسر و 2 سرباز 5 تن دیگر هم زخمی شدند. از سوی دیگر اداره مبارزه با تروریسم پاکستان از دستگیری یک مسئول حمایت مالی گروه تندرو سنی داعش در شهر پیشاور خبر داده است. این اداره بدون افشای نام این شخص گفته که به ارزش 70 میلیون دلار ریال سعودی از نزد او کشف و ضبط شده است. نزدیک به 2000 حامی محیط زیست بین سالهای 2012 تا 2022 در سراسر جهان کشته شدند. بر اساس گزارش گروه بریتانیایی گلوبال ویتنس، حداقل 1910 فعال محیط زیست به دلیل تلاش‌هایشان برای حفاظت از طبیعت در برابر منافع تجاری و غیرقانونی در سالهای 2012 تا 2022 در جهان کشته شدند. کولومبیا سال گذشته با 60 قتل بیشترین تلفات را داشته است. به گفته کارشناسان محیط زیست، هر گونه توقف در پروژه‌های حفاظتی تعادل را به نفع جنگل زدایی و تخریب ایجاد می‌کند. دایره دوم جنایی مبارزه با تروریسم در مجتمع دادگاه‌های بعد در قاهره پایتخت مصر تصمیم گرفت محاکمه متهمان قتل روحانی مستبصر شیعه شیخ حسن شحاته که در سال 2013 به دلیل عقاید شیعیش به شهادت رسیده را به تعویق بیاندازند و در دادگاه دیگری در 14 دسامبر آینده مورد رسیدگی قرار دهند. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، دادستان متهمان این پرونده را مجرم دانسته است. واعظ و روحانی شیعه شیخ حسن احمد شحاته متولد سال 1946 در شهر هربیت از توابع ابوکبیر در استان شرقیه به عشق و علاقه به اهل بیت علیهم السلام مشهور بود.